روابط جنسی کوتاه یا بلند کدوم بهتره؟ تا حالا از خودتون پرسیدید که روابط جنسی کوتاه بهتره یا بلند؟ این سوال خیلی است و قطعاً هیچ جواب ساده‌ای نداره. فکر میکنید کدوم بیشتر باعث رضایت میشه؟ بیایید این رو با هم بررسی بکنیم. شما چی فکر میکنید؟ کوتاه یا بلند؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً با ساب و لایک و زنگوله حمایتمون کنید. خیلی ممنون میشم یه پیام قشنگم برام بذارید تا خستگی فیلم برداری ادیت از تنم بیرون بره. هر سوالی هم داشتی بپرس و منتظر پاسخ باش. کوتاه یا بلند کدوم بهتره؟ شاید شما هم مثل خیلیا این سوال رو داشته باشید که رابطه جنسی کوتاه بهتره یا بلند. با افراد مختلف صحبت کردم، متوجه شدم که خیلیا فکر میکنن روابط جنسی باید همیشه طولانی باشه تا اثرگذار باشه، اما واقعیت اینه که این چیزی نیست که همیشه درست باشه. برای خیلیا یه رابطه کوتاه و پرهیجان میتونه از یک رابطه طولانی مدت و خسته کننده بهتر باشه. مثلا فرض کنید بعد از یک روز شلوغ و پر استرس شما و شریکتون نیاز به یک رابطه سریع و باحال دارید که انرژی دوباره رو بگیرید. در این موقعیت طولانی بودن میتونه فقط خسته کننده باشه. در مقابل برای بعضیا یک رابطه طولانی که در اون میتونن به طور کامل از همدیگه لذت ببرن و با هم ارتباط عاطفی نزدیک رو برقرار بکنن میتونه رضایت بیشتری رو بیاره. پس میبینید که نه کوتاه همیشه بهتره و نه بلند. مهم اینه که شما با شریک زندگیتون همراستا باشید و بدونید چی برای هر کدوم از شما بهترین نتیجه رو میاره. کیفیت مهمتر از کمیت. اینکه رابطه جنسی کوتاه یا بلند باشه بستگی به کیفیتش داره. شاید بعضیا فکر کنن هرچه رابطه طولانی تر باشه بهتره، اما کیفیت رابطه مهمتر از زمانشه. تصور کنید که در یک شب شما و شریکتون 10 دقیقه با هم به طور کامل از هم لذت میبرید بدون هیچ گونه حواس پرتی. شاید این 10 دقیقه از یک رابطه طولانی تر که در اون هیچ کدوم از شما به طور کامل درگیر نباشید خیلی لذت بخشتر باشه. یه مثال دیگه میزنم. فرض کنید در یک رابطه طولانی شما فقط در تلاش هستید که زمان بگذرونید، اما در یک رابطه کوتاه شما واقعاً با هم به همدیگه نزدیک میشید. این نکته خیلی مهمه که یادمون باشه کیفیت رابطه همیشه بر کمیت اولویت داره. پس از خودتون بپرسید شما توی رابطه جنسی چی رو بیشتر دوست دارید؟ لذت و رضایت واقعی یا صرفاً پر کردن زمان؟ پیشنهاد میکنم مدت زمان رابطه جنسی چند دقیقه است رو از دست ندید. لینک ویدیو رو براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. چگونه روابط جنسی رو جذاب‌تر کنیم؟ یه رابطه جنسی باید همیشه جذاب و هیجان انگیز باشه. حالا چه کوتاه باشه و چه طولانی. باید بتونید از هر لحظهش لذت ببرید. برای اینکه رابطه جنسی جذاب‌تر بشه میتونید از چند ترفند ساده استفاده کنید. مثلا بازی با احساسات و زمانبندی ها میتونه خیلی کمک کننده باشه. مثلا ممکنه توی یک زمان خاص تصمیم بگیرید که همه چیز رو برای یک رابطه طولانی و رمانتیک آماده کنید، در حالی که در روزهای دیگه یک رابطه سریع و پرهیجان داشته باشید که به هیچ وجه حوصله سربر نباشه. همین تغییرات کوچیک میتونه هر دو رو شاداب و راضی نگه داره. علاوه بر این ارتباط عاطفی مهمتر از زمان طولانی بودن رابطه است.
پاسخ به نیازهای طرفین مهمتر از زمان رابطه است. هر فردی نیازهای مختلفی رو داره و این نیازها ممکنه در موقعیت‌های مختلف تغییر کنه. یه رابطه جنسی که به نیازهای دو طرف پاسخ بده میتونه کوتاه یا بلند باشه. مثلا یه زن ممکنه نیاز به زمان بیشتری رو داشته باشه تا از رابطه لذت ببره، در حالی که مردی که نیاز به تنوع و هیجان داره شاید از یک رابطه کوتاه‌تر و پر انرژی بیشتر خوشش بیاد. در هر صورت مهم اینه که شما بتونید این نیازها رو بشناسید و به همدیگه پاسخ بدید. اینطوری میتونید یک رابطه جنسی عالی رو داشته باشید که هم طولانی باشه و هم به اندازه کافی هیجان انگیز و لذت بخش باشه. پس مهمترین نکته اینه که نیازی نیست همیشه به مدت زمان رابطه توجه کنید، بلکه باید به کیفیت و نیازهای هر دو طرفتون اهمیت بدید. چطور از گفتگو در رابطه جنسی استفاده کنیم؟ شاید خیلی وقتا پیش اومده که بدون صحبت کردن با شریک زندگیتون وارد رابطه جنسی شده باشید و بعدم متوجه شدید که هیچ کدوم از شما به اون چیزی که میخواستید نرسیدید. برای مثال، اگر شما و شریکتون میدونید که یکی از شما به زمان بیشتری برای رابطه نیاز داره، میتونید اون رو برنامه‌ریزی بکنید و استرس و اضطراب در رابطه هم نداشته باشید. همینطور از گفتگو برای ایجاد یک تنوع و هیجان تو رابطه استفاده کنید. نتیجه گیری. در نهایت به عنوان یک روانشناس باید بگم که مدت زمان رابطه جنسی یک مسئله شخصی و کاملا وابسته به شرایط و نیازهای هر فرد رو داره. هیچ راه حل یکسانی برای همه وجود نداره و مهم اینه که شما با شریک زندگیتون به یک توافق برسید که چه چیزی برای هر دوی شما مناسب تره. شاید بعضی وقتا یک رابطه کوتاه و هیجانی کافی باشه، ولی در مواقع دیگه یک رابطه طولانی مدت میتونه نیاز عاطفی و جنسی شما رو برطرف بکنه. در هر صورت نکته اصلی اینه که به نیازها و خواسته های همدیگه توجه بکنید و رابطتون رو بر اساس اون تنظیم کنید. یک رابطه جنسی سالم و رضایت بخش نه به طولانی بودن ربط داره و نه به کوتاهی، بلکه به همدلی و توجه و نیازهای همدیگه بستگی داره. پیشنهاد میکنم اگه میخواهید نکات بیشتری رو بدونید، ویدئوی رضایت جنسی میخوای رو ببینید، پیام بذارید و نظرتون رو برام بنویسید. اگر نکته‌ای هست که بهش اشاره نکردم یا سوالی براتون پیش اومده حتما بپرسید. فراموش نکنید ساب و لایک رو حتما انجام بدید. خوشحال میشم که همیشه با من در ارتباط باشید.